صبحتون بخیر. خب اولین نفر هنوز نیومده بالا. زمانی که اولین نفر بیاد بالا متوجه میشم که من لایوم و شما دارید منو میبینید. خب روزتون بخیر. طبق معمول این چند وقت که قول داده بودم هر از چندی بیام و لایو باشم، این که 2 روزه هم نبودم. بارون میاد که بیا و ببین و نمیتونم برم توی جای خوشگلم بشینم. جای خوشگلم هم احتیاج داره به اینکه یه خورده کامل بشه. صبحتون بخیر بچه‌ها. احتیاج داره یکم کامل بشه، ولی تصمیم گرفتم که این زمستونی رو اونجا رو کامل کنم، برم اونجا صبح از اینجا برم اونجا، چون حقیقتا زمستونا چون پنجره ها خیلی با هم فاصله داره، توی خونه یکم تاریکه، برم اونجا تو روشنی زندگی کنم. من 4 دیواری مختلف رو دوست دارم. کلا نمیدونم چه جوریه، من هی میسازم، تمام عمرم میسازم، تمام عمرم ساختم. مثلا یه خصلتیه در من برای ساخت و ساز، برای خلق، برای ساختن. یه جا میرم هی دورمو میسازم. حالا نمیگم که مثلا همه زندگی من فقط ساختن بوده، ولی خب یه جاهایی هم خرابم کردم. این همه آدمای دیگه، جهان دوگانه است. یک کاری میکنی در هر وضعیت که هستی اون روی سکش هم یک کمی کار میکنی، ولی از وقتی آدمه، از مثلا خیلی کوچیک بودم از هر چیزی یه چیزی میساختم. مثلا یادمه یه 10-12 سالی که بود، زورا که همه پدر مادر که نداشتم، مادرم دیگه دست ما دیوونه میشد، میگفت زورا بگیریم بخوابیم، زورای تابستون خواب نداشتم که راه میافتادم میرفتم، حالا گوشش بشنوه یا خودش بشنوه، یه موقع یه روز اینو ببینه. یه شوهر خواهری داشتم که خیلی فنی بود و کلی ابزار و وسیله داشت. منم عاشق ابزار و وسیله بودم. زورا که میگفتن بخواب میرفتم سراغ وسایل این. یه بار با کمال شرمندگی یه دونه قیچی آهنبو رو از تو چیزاش کش رفتم یه دونه قوطی مثلا روغن خالی رو که مامان میخواست بندازه دور برداشتم ازش، از این باداویزا درست کردم، زینگولا که تو باد صدا میده، بریدم و بعد با اون قیچی و این نوارا رو در بردم، یه مربع در بردم، آویزون کردم بهش، چیز سنگی بهش وصلم، صدا میکرد توی باد. همیشه با هر چیزی میساختم، با هر چیزی ساخت و ساز میکردم. بعدها که بزرگتر شدم تو زندگیم از هر چیزی یه چیزی ساختم، فقط ساختم. وقتی نگاه میکنم به مسیر زندگی میبینم من خیلی همش مشغول خلق بودم، همش مشغول ساختن بودم. اگه یه کارگاهی داشتم مثلا 2 متر در 2 متر بود، اون کارگاه میشد 6 متر، میشد 8 متر، میشد 10 متر، میشد 12 متر. اگه یه جای زندگی میکردم که یه چیزی میتونستم ساخت و سازی کنم، همش هی ساختم. و از این که تو فضاهای مختلفی داشته باشم خیلی خوشم میاد. از این که 4 دیواری‌های متفاوت داشته باشم خیلی خوشم میاد. و انگار حضورم در دنیا همراه با خلق و ساختنه. البته که ذهن آدم ها و ذهن، یعنی کلا ذهن بر این اساسه که همیشه بر کاستی ها نظر میکنه. شاید منم اگر که بخوام به ذهن تن بدم، اگر به مسیر زندگی نگاه کنم، بدم که خب یه جایی هم که تو خراب کردی، یه چیزایی رو که ساخته بودی رو خراب کردی. همین دیگه، دنیا قرار نیستش که ما مثل اینطوری موشکی بریم بالا، ما اینطوری یه ذره میریم بالا یه ذره میریم پایین. اما الان که دور و برم نگاه میکنم، هر جا که ساکن شدم در اونجا ساختم. و این یه خصلتی نبود که مثلا من بخوام اکتساب کنم، این یک چیزی بود که در من بود و با من بود و با من هست. و همین خب تابستون اینجا که خیلی قشنگه، با تمام دورش روشنی و سبزیه. زمستونا بنا به طبیعت زمستون دورش کم تاریک میشه، درخت‌ها سایه میکنن و من زمستونا انگار که عین یه خواب زمستونیه برام اینجا. تصمیم دارم این زمستون رو بیدار باشم اگر که فرصتی داده شد و توی پرگولای زندگی کنم، یعنی شبا بیام اینور بخوابم، واسه خودم روزا برم اونور. و حتی تصمیم شجاعانه گرفتم اونجا نقاشی هم بکنم، به شرطی اینکه کفو کثیف نکنم، چون یه جا که نقاشی میکنم کف زمینش پر رنگ اکریلیکه. خب
یکی از خصلت‌های دیگه هم قصه گوییه. همش قصه دارم، همش یه داستان‌هایی دارم و این داستان‌ها برای شماها جذابه. بعضا امروز تفاعلا براتون میزنم و خواستم امروز برم از اونجا براتون لایو رو بذارم. اینقدر صدای بارون زیاده، یعنی صدایی که الان داریم میشنویم 10 برابر اونجا میخوره روی سقف. خب من صبح تفاعلم رو زدم و حالا برای شما میخونم. یه وقت ممکنه نیام صبح، یه وقت ممکنه بیام. امروز از اون روزاییه که اومدم حرف بزنم باهاتون، جواب سوالم میدم. سوالاتون رو بپرسین، بعد از اینکه چیز کردم جواب سوالاتون رو میدم. بعدم که خوشحالم که خیلیاتون هستین. نه فعلا جواب سوالاتون بنویسین، جواب سوال میدم. سوالا رو بنویسین. هم در مورد دوره ها، هم در مورد دارم میام تهران، راجبونم یه قصه دارم براتون میگم. تفاعلت. درد عشقی کشیدم که مپرس، زهر هجری چشیدم که مپرس. گشتم در جهان و آخر کار، دلبری برگزیدم که مپرس. آنچنان در هوای خاک رهش می رود آب دیدم که مپرس. من به گوش خود از دهانش دوش سخنانی شنیدم که مپرس. سوی من لب چه می گزی که مگو، لب لعلی گزیدم که مپرس. بی تو در کلبه گدایی خیش رنج هایی کشیدم که مپرس. همچو حافظ غریب در ره عشق به مقامی رسیدم که مپرس. خب بریم ببینم شما سوال دارید. شاهان چه؟ میشه من فردا زایندان دارم، اسم پسر خوشگل میخوام. بچه ها بهش پیشنهاد کنید، انشالله خیر قدمش. بله میتونید سوال بپرسید. یه چیزی هم میخواستم بگم الان یادم رفت. قصه این که بخوام بیام تهران. قرار بود بیام تهران، دیروز قرار بوده بیام تهران، ولی بنا به دلایلی عقب افتاده. از طرفی آخر ما هم دارم میرم کویر مصر با یه تعدادی از بچه هامون. و کویر مصر یه جاییه که من سال دلم میخواست برم، چون به خصوص یه دلیلی هم داشتم، اینی که یکی از دوستان قدیمی من مازیار آلداوود، یکی از کسانی که رویای زندگیش رو متحقق کرد، قصه اونم براتون میگم الان، اونجا یه جایی رو داشت. مازیار آلداوود رو من اولین باری که باهاش روبرو شدم در کاخ سعدآباد یه آتلیه‌ای داشتم که اونجا تقریبا اولین کارگاه واقعی من بود. ولی خب تقریبا یعنی ثابت ترینش. و یه اتاق داشتم و بعدم اونجا شروع کردم سنگ تراشی کردن. و مازیار آلداوود در ابتدایی که من وارد اونجا شدم در 2 تا اتاق اونورترم سفالگری میکرد، شاگرد داشت واسه خودش و یه دنیای خوبی داشت. اتاقش خیلی خوشگل بود و میشه اونجا واسه دل خودش ساز میزد و کار میکرد. یکی از خاطرات قشنگی که با مازیار آلداوود گره خورده اینه که روز که وارد سعدآباد شدم دیدم کارگاه جلوی باغچه جلوی کارگاه پر از چیز بود، آفتاب گردونای بلندی که هر کدوم اندازه یه بشقاب بودن. بعد من پرسیدم که اینا همیشه اینجا در میاد؟ فکر می‌کنم بابت خنگی خودم شرمنده، ولی آفتاب گردون 1 سال است. گفتن نه این یکی از بچه‌ها کاشته. کی کاشته؟ مازیار آلداوود. 2-3 بار تو راهرو بهش خوردم و بعدم با هم دیگه حرف زدیم و اینا. و یه 2 سالی که اونجا بود، 2-3 سالی که اونجا بودم مازیار آلداوود رو میشناختم و در این 2-3 سال مازیار یک رویایی داشت از این که میگفت یه خونه قدیمی پدری داره در کویر خوربیابانک که خیلی آرزوش این بود که بره اونجا رو تبدیل کنه به یک مرکز گردشگری و
یک فرصت اقتصادی اونجا راه اندازی کنه و یک کاری رو که یعنی خونه میراثی پدریش رو تبدیل به یک محل گردشگری. چیزی نکشید که مازیار آلداوود این کار رو کرد و اولین کسی بود که در خوربیابانک اون کویر مصر رو استارت زد و بعد از اون خیلی ها اونجا خونه ها و بومگردی هایی شد و اونجا تبدیل به منطقه گردشگری جدی شد و من در همه این سالها که مازیار آلداوود رو ندیدم و دیگه چون من از سعدآباد رفتم اون از سعدآباد رفت اصلا دیگه مسیرامون جدا شد هرگز دیگه ندیدمش، دورادور خبرش رو از دوستان مشترکمون داشتم تا اینکه تصمیم گرفتم که و همیشه دلم کویر رو میخواست، همیشه دلم میخواست که برم کویر، مخصوصا شبهای کویر رو خیلی دلم میخواست ببینم و بیش از همه اون صدای حقیقی رو که در کویر هست. ما وقتی که مراقبه صدا میکنیم و با حتی صدای یخچال، صدای خاموش شدن یخچال بگیر تا صدای پرنده ها و صدای بارون اینا، به یک فضایی دست پیدا میکنیم در مراقبه های صدا، حباب صدا که معمولا ندیدش میگیریم و اصلا توجهی بهش نداریم، به صدایی که پیرامون ماست. و این صدایی که پیرامون ماست صداییه که ما نمیشنویمش و اما چنان حاکمه که ما صدای اصلی رو هم نمیشنویم. در یه جایی مثل کویر یا بیابون‌هایی که دور از تمدن، دور از سر صدا و ماشین و ایناست، شما احتمال شنیدن صدای حقیقی کهکشان رو دارید و کویری که از اون جاهاییه که من هدفم این بود که مراقبه حباب صدا رو اونجا انجام بدم، چون اون فرکانسی که در کائنات در اطراف ما جاریه و انرژی رو در ما به جریان میندازه، اون صداست، اون صدای حقیقی که با صدای آدم ها و اطراف و تکنولوژی و تمدن و ماشین و نور پوشیده شده و من دارم میرم که مراقبه حباب صدا رو در کویر با بچه ها انجام بدم. سفرهای واکاوی ما متفاوت شکلاش، مثلا وقتی که میایم توی گیلان ما مستقریم در باغ من و بچه ها در رفت آمدن و ما کار رو اینجا انجام میدیم در همین مرکز انرژی که اینجا هست که خیلی هم قویه. اما زمانی که میریم به جای دیگه، مثلا میرم قونیه، میرم کریر، میرم شیراز یا هر جایی که ممکنه برم، احتمال این هست که ما در حرکت باشیم، یعنی منم با بچه ها یه جای اقامت میکنم و بعد میریم جاهای دیگه و تو مناطقی که هست کارمون رو انجام میدیم. این بار کویر برای من خیلی جذابه چون خودم هم چیز دارم در این کویر. من میخوام برم کویر و مراقبه حباب صدا رو 3 شب اونجا انجام بدم. من میخوام برم کویر و گنبد آسمان رو 3 شب ببینم. ما هرگز گنبد آسمان رو در شهرها نمیبینیم، ما هرگز ستاره ها رو به شکل حقیقی خودش نمیبینیم. میخوام ببرم بچه‌ام رو اونجا و در اون خلوص و در اون انرژی جاری مراقبه کنیم و دعا کنیم. در شرایط بحرانی هستیم و حقیقتا معتقدم که گروهی که میبرم دعاشون و انرژی پاکشون و یگانه‌شون بسیار موثره. میخوام برم کویر که زندگی رو در یک جای بسیار متفاوتی 3 روز با بچه‌ام شراکت کنم و این یکی از برنامه‌های دیگه که کویر دارم که خیلی قطعیه دریاچه نمک. همه ما میدونیم که نمک پاکسازی میکنه انرژی ها رو و دریاچه نمک فضای خاصیه که میتونه به یک پاکسازی اساسی و اصلی منجر بشه. این فرصت رو هم از دست نمیدیم. حالا بر اساس اون چیزی که بچه‌ها تجربه کنن، یک شب رو میریم، یک روز غروب رو میریم دریاچه نمک و اونجا مراقبه و واکاوی رو انجام میدیم و یک غروب رو میریم صحرا و روی رمل‌ها این کار رو انجام میدیم. حالا دیگه بعد بچه‌ها تصمیم بگیرن که آیا دریاچه نمک برای شب سومشون مناسب‌تره یا رمل‌ها. به نظر من رمل‌ها جادوی طبیعتن، خیلی دوست دارم اونا رو از نزدیک ببینم، همیشه تو عکس‌ها دیدم. خب این که
اینو داشتم میگفتم که ممکنه که بیفته به سفر کبیر و مجبورشم اون اواخر بیام. به بچه‌ها گفته بودم یه دوره همی میذارم توی تهران که کسانی هم که چون همیشه دوره همی ها مخصوص بچه‌های قبیله بود، ولی کسانی هم که تا الان عضو قبیله نبودن بتونم بیام به یه دیداری داشته باشم 1 ساعته توی کافه ای جایی. اما با توجه به شرایطی که پیش اومده نمیدونم بتونم این قول رو این سفر انجام بدم، چون نمیدونم واقعا کی میام که مسائلم اینجا به یه سر سامونی میرسه، کی میام و آیا وقت این رو دارم که 1 روز رو در اختیار قرار بدم یا نه. خب بریم سوالاتتون بپرسم. حرف زدم بعد که شماها سوال کنید. من همه دوره رو میام شهلا، تو همه دوره رو میام قربونت برم شهلا. به بچه ها که میان من قضاوتی ندارم راجع به این که مثلا این میمونه اون میره اینا، ولی خب بالاخره آدم دیگه. یعنی همیشه مثلا پیش خودم مثلا میگم که شاید اینم بمونه، ولی من فکر نمی‌کنم که شهلا اینجور پیگیر باشه و شهلا پیگیره چون که دیده که معرفت نفس تبدیلش کرده به ورژن بهتری از خودش و دیده که معرفت نفس باعث میشه که دیگران اطراف خودشون رو هم تبدیل کنن به ورژن بهتری و تعاملش رو به بهبوده و قدرتمند شده. یعنی که میگم من همه دوره ها رو میام واقعا پشتکار تو تحصیل میکنم. جدیداً یه سری اتفاق گذشته که داشت یادم میرفت خیلی تو ذهنم پررنگ میشه و یه جزئیاتش میاد یادم و اینکه شروع میکنم به نتیجه گیری و از هایار گذشتم لجم میگیره به اشتباهاتم و اینکه چیزایی که یادم رفته. من بچه‌ها من میگم که ما در 2 تا دنیا زندگی. شما فکر می‌کنید مثلا شما توی دنیای زندگی می‌کنید که حالا مثلا اسم شهرتون تهرانه، مثلا اون که شهرش لندنه. نه، ما در 2 دنیا زندگی می‌کنیم، یک دنیای درون، یک دنیای بیرون. و تمام کسانی که در دنیای درون ما مؤثرن تو دنیای بیرونمون میمونن. اگر خودشون نمونن به شکل سایه‌ای در فرد دیگری حضور پیدا میکنن. دنیای بیرون، ببینید دنیای بیرون اینه که ما روی فرکانسی تنظیم شدیم و یه دونه کانال رادیویی رو میگیریم. ما فقط این کانال رو میگیریم. هزاران کانال در اطراف ما هست، میلیون‌ها فرکانس رادیویی در اطراف. خب کمبود باتری یعنی اینکه شارژم ممکنه که نذاره ادامه بدم. هزاران فرکانس در اطراف ما هست، ما روی این فرکانس متمرکزیم. دنیای درون اینطوری نیست. دنیای درون هم رو هزاران فرکانس تنظیمه. تمام مثلا فرض کنید من با پارتنرم، من با معلمم، من با شاگردیم، من با همکارم، اینا هر کدوم یک دریچه در مثل صفحه هایی که روی گوشیتون باز میکنید یا رو لپتاپتون باز میکنید، انگار هر کدوم یک دریچه دارن. ما رو این دریچه ها کلیک میکنیم و با اون آدمی که در اون دریچه است، مثلا با پارتنرمون در غیابش حتی گفتگو داریم و با همدیگه مکالمه داریم و با همدیگه بدبستون داریم و با همدیگه رد و بدل انرژی میکنیم. حالا یا انرژی لطیف یا انرژی لطیف کثیف، غالبا انرژی لطیف کثیف. بعد بعضی وقتا میشه که شما در دنیای درونتون یه دریچه رو باز میکنید، مثلا نسبت به اون مثلا پارتنری که الان باش مسئله دارید. این در دنیای درون شما یه صفحه باز داره. شما وقتی که از دست این رد و بدل انرژی در دنیای درون و رد و بدل انرژی در دنیای بیرون کلافه میشید و اذیت میشید و دچار گفتگوی درونی میشید و دچار گفتگوی بیرونی میشید، دچار بازی سرسام میشید، بعد کمبود انرژی میارید، اون آدم رو در دنیای بیرون صفحش رو میبندید، صفحه در دنیای درون بسته نشده و بازی از درون ادامه داره و شما هنوز از درون دارید در کش و واکش و کشاکش هستید با اون آدم. امکان نداره در دنیای بیرون صفحش بسته بشه. صفحش بسته نمیشه، با یه آدم دیگه پر میشه و اینه که بازی ها ادامه پیدا میکنه. بحثی در این نیست که شما یکی رو اصلا رها کنید بگید من نمیخوام با این در ارتباط باشم، به شرطی که بازیتون رو شناخته باشید، قطع کرده باشید. اگر روزی هم
اون از دنیای درون خودش زد رو صفحه شما اومد وارد شد، شما دیگه چیز نیستید، شما دیگه درگیر نیستید و کلیک میکنید صفحه رو میبندید. اما تا زمانی که صفحه شما بازه، کوچکترین رفتاری از بیرون اون صفحه رو باز میکنه. مثلا شما با پارتنر قبلیتون چیز بودین، با والد انکار شونده‌تون مشکل داشتین، صفحه رو بستین، الان با رئیستون یا پارتنر جدیدتون یا بچه‌تون یا همکارتون یا این اون باز صفحه دوباره باز میشه. و بستن صفحات تنها زمانی امکان داره که شما بتونید بازی ها رو بشناسید و قطعشون کنید. خب صبح همگی بخیر. فرشید مرسی، آخر هفته با من تماس بگیر، خوشحالم میشم. خب خانم الهی عزیز، من مدام مضطربم، شما چه توصیه برای حفظ آرامش دارید؟ ببین اضطراب یعنی این که من ناامنم. تو ناامنی واقعا عاطفه، واقعا ناامنی. اگه واقعا ناامنی، خب یا باید جاتو عوض کنی یا باید قوی بشی. من میگم اول قوی شو بعد جاتو عوض کن. اما اگر ناامنی تو ریشه در حافظه سلولی داره و ربطی به وضعیت الانت نداره و وضعیت الانت فقط داره یک کلیک هایی میکنه که تو رو به گذشته ای برمیگردون، به صفحه ای در گذشته و احساس ناامنی میکنی، این احتیاج داره که واکاوی بشی. احتیاج داره که من ببینم چرا تو مضطربی، از چی میترسی و چطور میشه ترس تو رو کنترل کرد. به دو شکل، یکی فیزیکی یکی ذهنی. چون ترس یه بخشش ذهنیه، یه بخش عمدهش فیزیکیه. شما وقتی که احساس ترس داری، یه بخش عمدهش مال اینه که کورتیزول در بدن شما ترشح شده. حالا یه موقعی شما به این کورتیزول معتاد شدی. عین مثلا ببین، مثلا یه آدمی مواد میزنه حالش خوب شه دیگه، خب مواد میزنه حالش خوب شه، در بدن کورتیزول ترشح میشه که شما بتونی از خودت دفاع کنی. حالا این آدم بعد از یه مدتی هی این مواد در میزنه حالش خوب شه، هی این مواد در میزنه حالش خوب شه، حالش خوب که نمیشه، معمولی میشه. خب یعنی میرسه به یه جایی که حدوداً حالش یعنی خوب نیست، معمولیه دیگه، هایی هم نمیشه، فقط معمولی میشه. در کورتیزول اینجوری اتفاق میفته. شما اول کورتیزول ترشح میشه برای اینکه خودت دفاع کنی، بعد دوباره میترسی کورتیزول ترشح میشه، بعد میترسی کورتیزول ترشح میشه. چون کورتیزول هورمون استرس نیست، هورمون هوشیاریه. حالا تو پزشکی بهش میگن هورمون استرس، من میگم هورمون هوشیاری. بعد برای هوشیار بودن احتیاج داری کورتیزول داشته باشی، ذهنت برات میسازه، بدن تکمیلش میکنه. پس اینجا باید ذهن و بدن با هم دیگه کنترل بشه. اما تا ریشه‌ش رو ندونم این ریشه واقعی و غیر حقیقی ترس تو چیه، نمیتونم که چیزی بگم. 4 جلسه واکاوی به شما کمک خواهد کرد ریشه ترست رو ببینی، باهاش روبرو بشی و بتونی ازش بگذری. کمان که خیلی دیگه این کار کردن و بچه‌ها میبینی که چقدر الان خودشون دارن کار خودشون رو میکنن. واکاوی ها 4 جلسه است، 4 جلسه 1 ساعت است. یه بررسیه که با توافق خودتون انجام میشه، به گذشته هم خیلی کار نداری و یک سری تمرین بیشتر. یعنی اگر که واکاوی ها 1 جلسه شناخته، 3 جلسه تمرینه و میتونید که اضطرابتون غلبه کنید. اضطراب مورد خیلی پیچیده ای نیست ولی میتونه زندگی آدم رو خیلی پیچیده کنه. اضطراب جلوی هیچ اتفاق بدی رو نمیگیره ولی جلوی زندگی کردن شما رو میگیره. از اضطرابتون بیاید بیرون، برای اضطرابتون یه کاری کنید. آدمی که مضطربه حتی توصیه هم نمیتونم بهش بکنم که بری یوتیوب رو ببین. حالا برو ببین، اگه که میای با یه پیش زمینه بیا، من نخوام خیلی درس بدم، از خودت شروع کنم. اما کسی که مضطربه حتی تمرکز موندن روی چیزم نداره، تمرکز موندن روی اضطرابش رو هم، برطرف کردن اضطرابش رو هم نداره، مگر اینکه احساس کنه کسی کمکشه، کنارشه، همراهشه و حمایتش میکنه. من این کار خواهم کرد برات. اگر میتونی عاطفه وقت بگیر بیا واکاوی. صبح بخیر، صبح بخیر، صبح بخیر. شیشی دیر. من یه دوست قدیمی دارم الان اینجاست. چی کار کنیم خودتون رو دوست داشته با خودمون رو دوست داشته باشیم؟ واکاوی. چرا؟ چون یه بچه کوچولویی که دنیا، نوزاد خودش رو دوست داره. نوزاد عاشق دست و پاشه. نوزاد عاشق خودشه. نوزاد دوست داره خودشو. نوزاد هرگز
اگر گرسنه باشه رو درباسی نمیکنه، میگه. نوزاد اگر جاش ناراحت باشه اعلام میکنه. نوزاد اگر خوشحال باشه میخنده، همه چی امن باشه. نوزاد در لحظه زندگی میکنه، خودشو دوست داره، هیچ احساس بدی نسبت به خودش نداره، مگر اینکه این احساس بد از بیرون بهش داده بشه و این نوزاد مسئولیتش اینه که در بزرگسالی بر غلبه کنه بر این احساس. نوزاد امنیت، حمایت و گرما رو داشته وقتی که اومده، به تدریج ازش کم شده و بهش گفتن تو بی‌ارزشی، تو کافی نیستی، یا خودش این تصور رو کرده، خودش به این باور رسیده، یا بهش دادن اصلا اهمیتی نداره. مسئله اینجاست که الان باید بهش غلبه کنه. خب احساس بی‌ارزشی رو تو هر کسی یه جوری به وجود اومده دیگه. تو من یه جور به وجود اومده، شما یه جور به وجود اومده. و اینکه الگوهای مختلف زندگی ما چطور ما رو بی‌قواره داره نشون میده، فقط اینطور میتونم بگم که الگوها باید بررسی بشن، شخصی و بی‌قوارگی از شما برداشته بشه. تمرین داره، یک سری هم تمرین فیزیکی داره. من میگم اون چه که ما در بیرون باش روبرو هستیم، بخشش ذهنیه، بخشش فیزیکیه. تمرین فیزیکی داره، تمرین ذهنی داره، تمرین هوشیاری داره. و من چقدر خوشحالم که تو تو قبیله بزرگ بچه‌ها دارن با هم دیگه حرف میزنن و حتی اونایی که ساکتن دارن درساشون رو میگیرن. از بچه‌هایی که تو قبیله بزرگ حضور فعالانه دارن خیلی خیلی متشکرم. یکیش شعلا، یکیش نگار، یکیش بچه‌ها هستن، چند تا هستن دارن حضور آگاهانه دارن و من واقعا خوشحالم که اینا دارن چنان موفق عمل میکنن که دوستتون دارم خیلی زیاد. خب بچه ها اگر که سوالی ندارید منم برم. اینان که گفتم موضوع درس چیه دیر رسیدم. ما داریم راجع به مباحث جانبی حرف میزنیم. مباحث جانبی که برعکس نامزنگی کافور در مورد معرفت نفس، شناخت نفس و جلوگیری از غلبه اون، چیزی که عرفای بزرگ درس میدادن و غلبه بر 5 سر همسلولی به ما آموزش داده شده. یادمون رفته، داره یادمون میاد. خب ببینم که بسیار خلاق و رهایی داشتم، اما الان انگار قفل شده. مگه در موقعیت قرار بگیرم و همچنین انگار رو روایسی دارم، نمیدونم خجالت میشم اینو که چی، یا انگار خیالم راحت نیست. خب لایه باید برداری. شهلا تو لایه‌های زیادی رو برداشتی، اینم یکی از لایه‌هاییه که باید برداری و این کار رو هم مطمئنم میکنی. شروع کن با خلاقیت. خلاقیت یعنی بدون اینکه طمع داشته باشی که این کار در یک مورد تایید و تشویق عموم قرار بگیره یا نگیره. اصلا بگن تو آدم باهوش هستی یا نیستی، تو بگن آدم هنرمندی هستی یا نیستی، ولی با اون کاری که داری میکنی کیف کنی، زندگی کنی، برای خودت رو ادامه بدی. و این که بازی کنی با زندگی. من که عمر دارم با زندگی بازی میکنم، همش میسازم، اینجا رو میسازم، اونجا رو میسازم. مثلا میام راجع به این که مثلا اینجا حرف بزنم، یک فضایی رو میسازم، بعد میرم یه دونه مولانا مثلا خانی میسازم، بعد میرم یه دونه وبینار میسازم، بعد میرم یه دونه حضوری میسازم، بعد میرم یه دونه مشاوره میسازم، بعد یه دونه فضا میسازم. ساختن هدیه بعضیاست، کسی که داره نباید از دستش بده. الانم روش‌های مختلفی رو دارم پایه‌گذاری میکنم برای اینکه هر کسی به اندازه سهم خودش از معرفت نفس برداره. من میدونم که مردم در شرایطی هستن که ممکنه که نتونن توی دوره‌های متفاوت شرکت کنن، مثلا دوره حضوری رو نتونن بیان، یا مثلا وبینار رو نتونن بیان، یا مثلا چیزو حضوری یک روزه رو نتونن بیان. اینا با هم فرق داره. مثلا من میام یک شنبه ها در نیت مثنوی میخونم، یک ورودی هیچی هم داره، 150,000 تومان هر جلسه. نه به خاطر اینکه این 150,000 تومنه مثلا باش میلیاردر بشیم، نه، به خاطر اینکه این پول باید داده بشه تا بتونم رایگان وقتم رو در اختیارتون بذارم. که چجوریه؟ که باید یه پرمیوم خریده بشه که بتونیم براتون ضبط کنیم و براتون بفرستیم. اگه قرار باشه ضبط نکنم میتونه رایگان باشه، شاید این کارو بکنم، چون که متوجه شدم که هر چقدر که ارزون تره
اذهان شما کمتر بهش جواب میده. مثلا اگه من بگم 150,000 تومان جلسه، اگه بگم 150,000 تومان جلسه ممکنه مثلا 30 نفر بیان. اگه بگم 10,000 تومان جلسه 4 نفر بیان. چرا؟ چون ذهن میگه چیزی که ارزونه لابد بی خوده. اگه یه کسی 150,000 تومان میگیره مثنوی میخونه لابد غلط میخونه. ولی من بازم کاری به اذهان شما ندارم. من بر اساس تواناییاتون، بهره‌تون از اینی که من همراهی کنم در معرفت نفس باهاتون رو متفاوت اعلام میکنم. چیزو میذارم یوتیوب، میذارم رایگان، ببین اینجا حرف میزنم رایگان، یاد داریم. مثنوی میخونم جلسه 150,000 تومان و آدم ها برام تفکیک میشن، اذهان برام تفکیک میشن. بعد میام میگم من وبینار میذارم 8 ساعت 2 جلسه، تو هر یه جلسه واکاوی میدم یه نفر رو، تو بتونی بشینی ناظر و بتونی 1 ساعت هم از من سوال کنی. مثلا با 3.5 4 مثلا نمیدونم دقیقاً بچه‌ها یه برآورد میکنن به من برای 8 جلسه. خب اینجا چی میشه؟ من اینجا این کارو برای کی میکنم؟ برای اونی که نمیتونه بیاد حضوری، یا خارج از کشوره یا پولشو نداره. برای اونی که نمیتونه مشاوره خصوصی بگیره چون پولشو نداره، ولی 8 جلسه 2 ساعته میتونه 4 جلسه ناظر بشینه، میتونه واکاوی بگیره، میتونه سوال کنه و در اختیارم توی تعداد محدودی. بنابراین اینی که مثلا شما در وبینار بیاید مثلا 3 تومن بدید برای ناظر، برای رفاه شما، برای اینکه شما بتونید با مبلغ کمی 8 جلسه همراهی من به عنوان راهنما رو داشته باشید، باید ذهن شما پرداخت کنه. وگرنه من هستم راهنما، شما نمیتونی استفاده کنید چون ذهنت میگه من داشتم و ندادم، نمیارزید. بنابراین وقتت هم بذاری بیای، وقتت هم بذاری بشینی پای چیز، کار نمیکنه براش. ذهن تا پرداخت نکنه کار نمیکنه براش. و ذهن یه چیز رو ارزون میدونه بر اساس داراییش، مالش، طمعش. مثلا من اگر مثلا 1 میلیارد دارم، ذهن من 100,000 تومان و 50,000 تومان رو مجانی میبینه. پس اگر یکی بیاد بگه 100,000 تومان بده به من، من این کوه رو از اینجا برای تو جا به جا میکنم، میگه این مفت الکی میگه. مگه میشه کسی با 100,000 تومان یه کوهی رو از اینجا به اونجا جا به جا کنه؟ و اگر هم طرف واقعا بخواد بکنه نمیده، و اگر هم بده وای نمیشه ببینه چه جوری جا به جا کرد. بنابراین چیز میشه دیگه. یعنی من وقتی که میگن هر کسی رو به یک شکلی به طرف معرفت نفس هدایت میکنن، بعضی‌ها رو باید با سر طمعشون گول زد، بعضی‌ها رو با سوالشون خودشون راهنمایی میشن، خودشون میان میگن ما سوال کرده بودیم. بین بچه‌هایی که هستن تعداد زیادی هستن که میگن بهشون میگم سوال کرده بودی، میگن آره گفته بودیم خدایا بگو ما چی رو باید بفهمیم. و یا درست در اون موقعی که سوال کرده بودن جوابی رو اتومات از مثلا از اکسپلورشون دیدن از صفحه و اومدن و دیدن حرف به دل میشینه، حرف واقعی، حقیقی، از جنس حقیقته. و خب این وسط یه عده‌ای هم هستن که میخوان بیان حضوری ها رو، ولی به 1001 دلیل نمیتونن، یا نیستن، یا معذوریت خانوادگی دارن، یا اصلا نمیتونن تو جمع حرف بزنن، یا اصلا نمیخوام. من آدم‌های زیادی بچه‌ای هستن میان پیش من میگن ما حرفایی رو که به تو زدیم نمیتونیم حتی به مشاورینمون نگفتیم. چقدر غم انگیزه که یک بچه‌ای که دوچار مثلا بارها و بارها تجاوز شده حتی نتونسته به مشاورش این حرف رو بزنه و همیشه در یک انکاری بوده که خب مشاورم وقتی که شما در انکاری چیکار میتونه بکنه. ولی پیش من که میان نمیدونم چرا این اطمینان میشه که شاید به خاطر و بعد خیلی جالب وقتی که میان اولش من میبینم سفتن، بعد از مثلا به 10 دقیقه یه رو که میگذره شل میشن، چون یه دفعه میبینن قبل از اینکه اونا بگن من یه پنجره‌ای رو وا کردم که اونا هرگز نخواستن راجبش با کس دیگه حرف بزنن. و بعد از جلسه اول مشتاقانه همشون تمریناشون رو دنبال میکنن، اونم یه لاینه.
یعنی اگر کسی نمیتونه حرف بزنه، نمیتونه بیاد، ایران نیست، اجازه رفت و آمد نداره، میتونه خصوصی از کمک من برخوردار بشه. اگر میتونه بیاد، اهل سفر، اهل هیجان، اهل ماجراجویی، اهل عوض کردن دنیاش به یک دروازه های دیگه است، بیا بریم با هم دیگه سفرهایی رو تجربه میکنیم. نه نمیتونی، هزینه هیچ کدوم رو نمیتونی، وبینار بگیر. وبینار نمیتونی بگیری، بیا مولانا خانی با جلسه سال 50,000 تومان دارم که، ولی اینا با هم دیگه یه بخشش فرق. من در مولانا خانی ممکنه مثلا 3 رو مثنوی میخونم، تعریف میکنم، راجع به معرفت نفس حرف میزنم، یه رو هم جواب میدم. در وبینارها اینجوری نیست، وقت بیشتری به الگوی شخصی شما اختصاص داره. در چیز اینطوری نیست، در حضوری ها اینطوری نیست. من در تمام 3 روز کنار شما هستم و به شکل مرتب جلسات ادامه داره. یه نهار میخورم، یه استراحت میکنم، برمیگردم. بنابراین کیفیتاش نمیتونم بگم کیفیتش رو کم نمی کنم، ولی میزان زمانی که هست خب خیلی فرق داره دیگه. و همراهی کائنات وقتی که ما راه میافتیم متفاوته. وقتی که ما دوره برگزار میکنم، از همون اولی که بچه‌ها وارد جاده میشن، یا اینکه حتی از همون اولی که ثبت نام میکنن سفرشون شروع میشه و این سفر انگار که کائنات میزبانه. خیلی وقتا من اصلا هیچ کار خاصی نمی کنم، کائنات خیلی درس‌ها رو پیش میبره و من متشکرم ازش. خب من هم شارژم کمه، هم شما انگار سوالاتتون کمه، هم وقتی من قصه میگم بستونه و تو برمیگی بخیر. این سوال، این پیغاماتون خالم خوب میکنه، نوشته همیشه به موقع میاین، بهترین پیام رو میدین، ممنون از وجودتون. ممنون از وجود شماها باعث میشید و سوالاتتون باعث میشه که پرده برای خود منم باز بشه و منم خودم شاگردم، منم درسای خودمو دارم، منم رسالت خودمو دارم، منم دارم به راه خودم میرم. خب دیگه چی داریم؟ کوهستان مرکزی کجاست که انرژیش قوی تره؟ خب همه ایناتون جواب دادم. برم پایین تر. برم پایین. با ناامیدی چه کنم؟ حمیده، با ناامیدی چه کار کنی؟ یه جلسه تکی بگیر با هم حرف میزنیم. نمیخوام با خواهرم آشتی کنم. چرا نمیخوای با خواهرت آشتی کنی؟ مگه آدما غیر خانواده کیو دارن؟ آدما خانوادهشون اصلشونه. این روزی که اگر که یه اتفاقی برات بیفته همون خانواده کمکت میکنه، نه همسایه. روزی در اضطرار باشی، این طبیعت ماست. ما هم خونمون رو استخونش گوشتشو بخوریم استخونشو دور نمیندازه، مگه دیگه مثلا چه خصومت هایی باشه. ولی این اختلاف ها و دعواهای معمولی باعث نمیشه که خانواده به خون شما تشنه باشن، ولی یک اختلاف نظر با غیر همخون شما میتونه منجر بشه به این که آدما مسائل لاینحل باهاتون پیدا کنن. من چی با خانواده با خواهرم ضربه سنگین زده، به حرف بزن، راجبش حرف بزن، یا با خودش حرف بزن که نمیتونی، با تو ذهنی با خودش نمیتونی حرف بزنی، ولی باید ببینی این ضربه سنگین رو خواهرت نزده بهت، این ضربه سنگین رو یک بازی ذهنی قدرتی زده بهت و اون بازی ذهنی قدرتی چیزیه که تو باید بهش نگاه کنی، ازش رهاش. امروز خواهرت زده، فردا غریبه هم میزنه، بقیه هم میزنن. وقتی طرف یه اعترافی و رفتارهای زشت یا خشونت‌های کلامی یا فیزیکی خودشو نمیپذیره و دلیل میاره که چون تو منو عصبانی کردی من این کارو کردم، باید چه کار کرد؟ خط قرمزم رو چطور میتونم محکم وایسم؟ اینکه یه آدمی توقع داشته باشه شما همیشه پذیرنده باشید، همیشه سکوت کنید. نگار، من به تو گفتم که ناظر بودن رو یاد بگیر، ولی نه، اجازه نداره کسی توهین کنه، عصبانی بازی، خشم کنه، بزنه، تحقیر کنه. این آدم شکنجه‌گره. شکنجه‌گرها زمانی که شما ضعیف باشی قوی میشن. نگار، خودت میدونی من راجع به چی حرف میزنم. بازی شکنجه‌گر قربانی اگر که طرف مقابل تو باشه، چطور باید خط قرمز هامون رو نگه داریم؟
خط قرمزت رو اینجوری نگه دار که نپذیر فحش و تحقیر رو. اجازه نه یک کسی از این چیز ناراحته بیاد بشین حرف بزنه، اما فحش و تحقیر نه، نمیپذیرم. اما نگار، ببین نگار کن کجا تو این کار رو میکنی با کسی؟ آیا کسی رو با کلام تحقیر میکنی؟ آیا خودتو تحقیر میکنی؟ سه جهت داره میدونی تو، ولی نه نپذیر. چطوری خط قرمز هم نگه دارم؟ بگو ببین الان داری داد میزنی برو بیرون، هر وقت که آروم شدی بیا تو. الان میخوای جیغ جیغ کنی برو بیرون، الان میخوای تحقیر کنی، تحقیر تو خودت داری، خودت تحقیر میکنی، من تحقیر نمیکنی، برو بیرون. و نذار اگه کسی انسان درست حرف میزنه در حالت طبیعیه بیاد بشینه معاشرت کنی، نه فعلا نباشید بهتره. چرا خانواده رو باید تحمل کرد؟ واقعا ببین خانواده رو نباید تحمل کرد. این میمونم تو سر کلاس ریاضی بگی چرا من این معلم بد اخلاق عوضی رو باید تحمل کنم؟ چرا اصلا من باید کتابای درس رو تحمل کنم؟ چرا باید این مسئله ها رو حل کنم؟ خیلی از بچه‌ها اینو میگن. ولی آیا وقتی که رسیدن به سن 40-50 سالگی هم نگاه میکنن همینو میگن؟ چرا باید خانواده رو تحمل کرد؟ چون درسات در خانواده داده میشه، چون تو باید اونجا پاس بشی. کسی که با خواهر خودش، با والد خودش نتونه بسازه، با هیچکی نمیتونه بسازه. شما باید اونجا پاس بشی، شما باید درست رو اونجا بگیری، شما آموزشات رو اونجا گرفتی، امتحانات رو اونجا گرفتی، بازیهات رو اونجا داری، اونجا باید رهاشی. بعد دنیای درونت هر کار خواستی بکن. ولی میگم این همون بچه 10-12 ساله‌ای که میگه چرا من باید ریاضی بخونم، الان شماهایی هم که میگه چرا باید خانواده رو تحمل کنم، همونی. تا اون آدم وقتی که شد 50 سالش، وقتی شد 40 سالش، دید همون درس ها پایه‌گذار موفقیتش بود که نخوند و الان در این وضعیته یک ورشکسته به تقصیره، میفهمه چرا باید ریاضی رو میخوند، چرا باید علوم رو میخوند و چرا باید پیگیر درس هاش بود. شما تا نوک دماغتون رو نگاه نکنید. چیزهایی هست که شما بیخبرید ازش. شما از بازی های خودتون بیخبرید. شما بیخبرید که شما هم لنگه همون افراد خانواده هستید. شما هم بیخبرید که شما هم تو همون قابلمه پخته شدید و اصلا هیچ چیزی فرقی نداری. فقط فرقتون اینه شما میگه من اینا رو نمیخوام، بعد میاد با یکی دیگه یا اون دوباره همین بلا رو سر شما میاره یا شما این بلا رو سر شما میاره. بنابراین خواهش میکنم یک کمی متوجه باشید که به ریشه زدن همچه خیلی کار عاقلانه نیست. خب اون تو وقتی من این حرف رو میزنم جوونا برآشفته میشن. اون وقت کیا برآشفته میشن؟ دقیقاً همونایی که شکنجهگر داشتن. بعد سعی میکنم مثلا حالا شما که داریم تعامل درست میکنید، بعد سعی میکنم با تحقیر، توهین، آره تو خود تمدنایی، آره مثلا تو چی شروع کنم به من توهین کرد. آقا من دارم میگم بازیت رو بشناس، رهاش راحت چی؟ به شما توهین کردن، به کی توهین میکنی؟ من گذشتم از بازی شکنجهگر قربانی. کسی نمیتونه من رو شکنجه کنه، کسی نمیتونه من رو تحقیر کنه، چون من در جایگاه درست خودمم. من از تحقیر گذشتم، من از توهین گذشتم. به کسی هم نه تحقیر میکنم نه توهین میکنم. کسی فحش هم میدن، دیدین شما این اکانت هایی که مثلا چرت و پرت می‌نویسن، من نهایتش خیلی دیگه ببینم یارو بی ادب و تو دهنی نخورده است بلاکش میکنم. وگرنه حالا مثلا داری میخوای جیب جیب کنی داد داد کنی بکن، من پایین نمیام. خب این کاری که شما باید بکنید، نباید پایین بیاد. با شوهر خودشیفته چه کار کنم؟ 1 سال میشه من لندنم، اون ایران، هی میره هی میاد، اما به طور کامل ما جدا زندگی و با فرزندانم هیچ مسئولیت در قبال بچه‌ها نداره. با بچه‌ها هم تلفنی در ارتباط هست. خب ببین اصلا آنی تا یکی ارتباطشو در قطع میکنه، آنی نه برچسب خودشیفته نزن. خب حالا من که اصلا نمیدونم که چارچوب خودشیفته در چیز چیه، در علم روانشناسی چیه. من این آقا رو منظری میبینم. بازی شما دوتا چیز بازجو منظریه و اگر میخوای از بازی رهاشی، اگر میخوای حقیقتا ببینی چرا رفتارش اینجوریه و تو چه کار میکنی که رفتار اون اینجوریه. ببین خیلی دارم حرفی رو میزنم که ممکن اصلا خوشت نیاد.
ولی در بازی 2 نفر با هم بازی میکنن، یک دست نمیزنه، 2 تا دست باید بزنه، 2 نفر باید با هم دیگه بازی کنن، مکمل میخواد بازی. اگر شما شوهر شما منزوی بازی کنه در میره، هی پیداش نمیشه، با شما حرف نمیزنه، گم و گوره، ایشون منزویه و منزوی یک روبروش همیشه یک بازجوه. آیا اون بازجویی شما چیه؟ من تو واکاوی ها میتونم بهت کمک کنم. 2 حالت پیش میاد، یا بازیت رو قطع که کردی، این آدم یاره میمونه باهات، برمیگرده زندگی میکنه، درست میشه، تعامل میکنه، یا کلا دیگه قطع میشه، میره درسشو پاس میشی میره. ولی اینکه چرا اون منزویه، تو چه کار میکنی که اون بیشتر از بیشتر به منزوی میری، نیاز به این داره که واکاوی کنم ببینم چیه، به تمرین بدم. مثلا خیلی دیگه که اینایی که اینجا نشستن یا رها میشی در هر حال، یا میره یا میاد درست میمونه. چطور رسالتمون رو متوجه بشی؟ اصلا نمیتونی الان متوجه بشی. چطور میده؟ مثل که میگه مثلا میگه که چطور سکوت رو در بازار مسکرا پیدا کنم؟ مگه تو رو بازار مسکرا سکوت پیدا میشه؟ تا وقتی ذهن شما آشفته است، تا وقتی که بازی‌های ذهنی قدرتی دارید، رسالت شما اصلا پولش رو نداره. پول منظورم انرژی فیزیک، انرژی روانی و انرژی متافیزیکشه. شما اصلا نداری که مثلا اینکه ببینید که مثلا یه آدمی که چشم‌بند رو چششه، بگه چجوری راهمو پیدا کنم؟ چشم‌بند رو باید برداری. چشم‌بند چیه؟ ذهن. چشم‌بند رو باید برداری، بعد کم کم انرژی تو ببری بالا، جلوی چشمات متجلی میشه رسالته. خب رسالت هم این نیستش که مثلا آدم حتما قراره یه قله‌ای رو فتح کنه. خب یکی گفته عجب حرف عجیبی، یکی گفته عجب حرف عجیبی، ولی من هر چی میگردم اون حرف عجیبه رو پیدا نمی کنم. بعضی وقتا همخون بدتره. خب معلومه که همیشه همخون بدتره. شما خیلی بامزه‌اید. خب همیشه همخون بدتره. اصلا همخون پایه گذار اون بازیه. مثلا خواهر یا برادری که خواهر یا برادری که والد دومه همخونه دیگه، ولی والد دومه. مادر پدر همخونه دیگه، ولی والد اصلیه. خب اصلا اونا پایه گذار بازی هستن که شما توش هستید و شما اومدید که این درس رو طی کنید. آقا شما رفتین سر کلاس زیست شناسی نشستید، میشه شما رو بدون خواست خودتون برده باشن سر کلاس زیست؟ میشه بدون اینکه شما یه روزی رفته باشین ثبت نام کرده باشین، شهریه رو داده باشین، تقاضا کرده باشین، کنکور داده باشین، سر کلاس زیست باشین؟ میشه قبل از ثبت نامتون جایی باشین؟ نه. خب پس ثبت نام کرده. حالا یه عده از این بچه‌ها تا مثلا 12 13 سالشون که میشه تو میگن اگه ما خواستیم به این دنیا بیان که شما ما رو به این دنیا آوردیم. من این جمله نسل به نسل در یک سنی رد و بدل میشه و بعضیا تا آخر عمرشون تو این توهم میمونن. بله عزیز، شما خواستید، شما رفتید تقاضا دادید، شما رفتید ثبت نام کردید، شما رفتید تو آموزش‌های پیش نیاز شرکت کردید و بعدم قبول شدید و الان هم نشستید قرم دارین میزنید. چرا واحداتون سنگینه؟ چرا سنگینه؟ چرا واحدی که دیگه سبک‌تره؟ چرا تمام تمرکز تو گذاشتی که چرا واحد این سنگینه، چرا واحد من سنگین، چرا واحد این سبکه؟ یه چیزی در شما دوتا تفاوت داشته که باعث این شده. درس تو بگیر. معلم ریاضی مقصر نیست، کتابای ریاضی و مسائل مقصر نیستن. باید از این مرحله رد بشیم، باید این لول از زندگی رو، این لول از آگاهی رو بگذرونیم. حالا میگه نمیتونم، چی بگم به تو؟ خیلی هم شارژم کمه. این رسالت تو هم که گفتم، خوشحالم اسباحات واکاوی دارم. آزین خدا رو شکر. خب بچه ها من من باید امروز برم منطقه آزاد، برم بخش اداری کار دارم.
تو بارون. خب اینم از لایف های ناگهانی که گفتم. و الانم اینم بگم که حالا این هی پیغام میدید به من. الان یک وبینار باز شده، 4 جلسه 8 ساعت. تو هر جلسه 1 نفر رو واکاوی میکنین. ناظرها 3 میلیون میتونن بدن، اون یکی هم یکم بیشتر، اینو من چقدر 4.5 چقدره که واکاوی شخصی میشه. و بعد فرصت این رو دارن که در طول اون 4 هفته تمرین کنن، تمریناشون رو بیارن، جواب بگیرن و در واقع یه نیمچه خصوصیه که با هزینه کمتری برقرار میشه. یکیش هم که دارم میرم کویر، بیاد بریم کویر. و حالا اینم که میگم میخوام برم منطقه، میخوام برم از پشت صحنه میفرماین 3.5. به خدا خیلی دارم سعی میکنم که تشویق بشید به این که واکاوی بشید و ببینید خودتون رو یک کمی. ناظرها 3 تومن، واکاوی 3.5 بچه ها میگن. اما کویر الان دارم میرم منطقه، دارم میرم ماشینمو که پلاک منطقه است، پلاک موقت بگیرم، برم تهران خودم، از اونجا با ماشین خودم برم کویر. همیشه آرزون بود که تو جاده برم به طرف کویر و الان دارم میخوام این کار بکنم. لیلای نازنینم هم بغل دستم خواهد نشست. حالا تو راه لیلا با لیلا من بالهایی دارم برای پرواز و سعیده، لیلا، هدیه، بچه‌هایی که کنار من هستن و لیلا و سعیده گردانندگان دوره‌های من هستن. لیلا پشت صحنه است، سعیده پشت صحنه است و ثبت ناماتون رو میکنه، باهاتون حرف میزنه، نهایت همدلی رو باهاتون داره و متناسب با شما وقت‌ها رو میده. لیلا هم یار سفرمه دیگه، هر جا که بتونم با من همراه دوره ها رو میگذرونه و یک نازنین عزیز واقعی. ازش متشکرم، اینجا ازش تشکر میکنم. الان رفته سفر، انشالله به زودی بازم برمیگرده پیشم. بعد اینا خلاصه که بچه ها گلن و منم خوشحالم. آدمی اگر راهش رو تو دنیا پیدا کنه خوشحال خواهد بود. امیدوارم راهتون رو پیدا کنید. تا دیداری دیگر، قبل از این که این ریله قطع بشه نتونم سیوش کنم، خداحافظی میکنم با تو. شاید فردا اومدم چیز خوندم براتون از اینا. حافظ.